کاریه که نیاز به تجربه الکترومیوگرافیست داره. اما قبل از اینکه بخوایم وارد آنالیز واحدهای حرکتی بشیم، یک بحثی من راجع به در واقع آناتومی و فیزیولوژی موتور یونیت داشته باشم، چون برای اینکه وارد آنالیز واحدهای حرکتی بشیم یه سری اصول کلی از موتور یونیت رو ما بایستی قبلش بدونیم. یه سری ویژگی‌های فیزیولوژیک و آناتومیک موتور یونیت رو ما بایستی بدونیم برای فهم بهتر مطالب بعدی که در واقع آنالیز واحد حرکتی است. برای اینکه بدونیم آنالیز واحد حرکتی چجوریه و اینکه چه اتفاقایی توی موتور یونیت میفته، یه سری اصول کلی رو ما بایستی از موتور یونیت بدونیم. موتور یونیت اولا از نظر تعریف، همونطور که میدونید موتور یونیت در واقع یک چیه؟ یک جزء اساسی از سیستم اعصاب محیطی. یعنی در واقع واحد اصلی سیستم اعصاب محیطی چیه؟ موتور یونیته. بهتره بگیم واحد اصلی سیستم اعصاب محیطی موتور یونیته. و میدونید موتور یونیت عبارت است از اجزای تشکیل دهندش: یک موتور نرو که از نخاع یا در واقع از همون شاخ قدامی نخاع یا از هسته‌های حرکتی برین استم شروع میشه و بعد آکسون اون نورون و بالاخره ماسل فایبر هایی که در انتها از طریق اون موتور نرو عصبدار میشن. این میشه یک موتور یونیت که اینجا من به شکل تیپیکال در واقع به شما شکل تیپیک به شما نشون دادم که اجزای تشکیل دهنده یک موتور یونیت چیا هستن. و اما از نظر ویژگی های فیزیولوژیک اگه بخوایم صحبت کنیم، اولین قسمتی که بایستی در رابطه با موتور یونیت بدونیم دسته‌بندی انواع موتور یونیته. چون به طور کلی ما 3 نوع موتور یونیت داریم در عضلات که این 3 نوع موتور یونیت بر مبنای ویژگی‌های فیزیولوژیک و بر مبنای اینی که در واقع به کدوم یک از انواع ماسل فایبرها میرن تقسیم بندی میشن. میدونید موتور یونیت ها تقسیم بندیشون بر اساس یکی سایزشونه، یکی فیزیولوژیشون و یکی هم به اون بستگی به اینکه به کدوم نوع از ماسل فایبرها بریم. تو تقسیم بندی ماسل فایبرها همونطور که میدونید ما 3 نوع ماسل فایبر داریم در عضله دیگه. یه نوع تیپ 1شه، درسته؟ یه نوع تیپ 2 که خود تیپ 2 هم به 2 نوع تقسیم میشه، تیپ 2 A و تیپ 2 B. بر همین مبنا هم ماسل فایبر ها موتور یونیت ها تقسیم میشن به 3 نوع. نوع یکش که بهش میگیم تایپ 1 یا تایپ S یا اسلو یا اسلو تویچ که اسمش روشه. در واقع اینا موتور یونیت هایی هستن که تویچ های آهسته رو انجام میده، یعنی کانترکشن های خفیف مربوط به این عضلات هست. یعنی شما موقعی که عضله رو دارید توی مینیمال کانترکشن بررسی میکنی توی الکترومیوگرافی، عمدتاً داری این نوع موتور یونیت ها رو بررسی میکنی. ویژگی‌هاش رو اگه تو اون جدول نگاه بکنید از پایین اون تیپ 1 نوشته ویژگی‌هاش رو. اولا اینا سرعت هدایتشون آهسته است که این آهسته بودن سرعت هدایتشون نسبت به انواع دیگه است، یعنی نسبت به اون 2 نوع بالایی، چون میزان میلینش نسبت به اون 2 نوع چیه؟ کمتره. فتیگ رزیستنس هستن که این برمیگرده به ویژگی فیزیولوژیک اینا، چون اینا بیشتر از برای تولید انرژی از آنزیم‌های اکسیداتیو، یعنی از چرخه اکسیداتیو برای تولید انرژی استفاده میکنن. به همین دلیل اینا فتیگ رزیستنت هستن، نسبت به خستگی مقاومن، معمولا خسته نمیشن. فورس خیلی کمی تولید میکنن که اینم مشخصه بر اساس ویژگی فیزیولوژیکشون. میزان میلینشون همونطور که گفتم کمه، سرعت هدایتشون آهسته است و ترشولد فعال شدنشون پایینه. یعنی در واقع با کوچکترین کنترکشن عضله اولین موتور یونیت هایی که فعال میشن موتور یونیت های تیپ 1 هم. به خاطر همین هم هست که میگم توی
بررسی عضله عمدتاً عمده در واقع موتور یونیتی رو که ما مورد بررسی قرار میدیم تیپ 1. نوع دوم موتور یونیت که بهش اصطلاحاً تیپ 2A یا تیپ FR یعنی فست رزیستنت یا فست تویچ میگن، اینا موتور یونیت هایی هستن که باز نسبت به نوع قبلی یعنی تیپ 1 اولا میزان میلینشون بیشتره، فتیگ رزیستنس هستن، فورس بیشتری نسبت به تیپ 1 ایجاد میکنن، سرعت انقباضشون نسبت به تیپ 1 بیشتره و از نظر چرخه تولید انرژی هم از روش اکسیداتیو و هم از طریق گلایکولیتیک استفاده میکنن. یعنی از هر دو سیستم، آنزیمای هر دو سیستم رو این موتور یونیت ها دارن. نوع سوم موتور یونیت یا تیپ 2B یا تیپ FF یا فست فاتیگیبل یا فست تویچ، همونطور که از اسمشون مشخصه اینا در واقع حد اکثر سرعت انتقال یعنی حد اکثر سرعت هدایت رو دارن، خیلی سریع خسته میشن، نسبت به دوتای قبلی بیشترین میزان فورس رو ایجاد میکنن، سرعت هدایتشون هم نسبت به اون دوتای قبلی خیلی بیشتره. منتها عیبشون اینه که یعنی عیب عمده این موتور یونیت ها در واقع اینه که تولید انرژیشون از طریق چیه؟ چرخه گلایکولیتیک. به خاطر همین هم هست که زود خسته میشن. در واقع تیپ 2 و 3 که عمدتاً برای در واقع ایجاد کنترکشن های حد اکثری استفاده میشن در عضله، بر مبنای اینکه به اصطلاح نسبتشون تو عضله چطوری باشه، اون عضله یا عضله رزیستنت یا یک عضله‌ای که زود خسته میشه. چون بعضی از عضلات هست که تو بدن نباید خسته بشن. متوجهین؟ بعضی از عضلات تو بدن هست که اینا کارشون عمدتاً حفظ چیه؟ تعادل، یعنی در تعادل انسان نقش دارن و مرتباً بایستی اینا در حال انقباض باشن، در حال فعالیت باشن. بنابراین نسبت بین اینها میتونه فانکشن عضله رو مشخص کنه برای شما. من همیشه این مثال میزنم وقتی که این قسمت رو توضیح میدم، همیشه این مثال دونده های 2 ماراتون رو میزنم. میدونید 2-3 ساعت همینطور میدوند بدون اینکه خسته بشن و دونده 2 چی؟ 2 سرعت، 200 متر که اون استارت رو خیلی سریع میزنن و در ظرف چند ثانیه 100 متر رو طی میکنن، ولی خب زود خسته میشن. ولی برعکس اون دونده 2 ماراتون خیلی راحت و آروم میدوه، اما ساعتها همینطور اگه ولش کنی هی میدوه. متوجهین؟ اینا در واقع در اثر اون تفاوت‌های فیزیولوژیکی که تو این افراد وجود داره از نظر ماسل فایبرها، از نظر موتور یونیت ها. متوجهین؟ چون کسی که دونده 2 استقامته هیچ وقت نمیتونه تو 200 متر مدالی کسب کنه و برعکس. مثلا اینجا راز توضیح میده تو این اسلاید که تمام فیبرهای متعلق به یک موتور یونیت همه از یک نوعن. یعنی وقتی که مثلا موتور یونیت تیپ 1A میاد میره تو عضله، تمام ماسل فایبرهایی که متعلق به این موتور یونیت هستن همه تیپ 1 و ویژگی های ماسل فایبر تیپ 1 رو دارن. دیگه نمیتونه یه موتور یونیتی که تیپ 1 مثلا به ماسل فایبرهای تیپ 2A عصب‌دهی بکنه. متوجهین؟ پس بنابراین تمام ماسل فایبرهای متعلق به یک موتور یونیت همه از یک نوع، بسته به اینکه موتور یونیت از چه نوعیه، ماسل فایبرش هم از همون نوعه. اما هر عضله یک کامبینیشنی از این انواع موتور یونیت ها رو داره. اینجوری نیست که در یه عضله شما فقط موتور یونیت تیپ 1 داشته باشید، توی عضله فقط موتور یونیت تیپ 2A داشته باشید یا تیپ 2B. یک عضله تشکیل شده از کامبینیشن هر سه. و تو بحثم هم تو قسمت قبلم همینو گفتم بر مبنای اینکه این کامبینیشن به چه شکله، فانکشن اون عضله مشخص میشه تو بدن که فانکشنش چیه. و همین در واقع تفاوت تعداد انواع موتور یونیت هاست که در عضلات
باعث میشه که پترن عضلات، پترن MUAP عضلات با هم دیگه فرق بکنه. چون یه بحثی که ما توی EMG داریم، میدونید، حالا حداقل شما که تو اتاق EMG بودین میدونید، پترن وقتی نیدل وارد عضله میکنیم واقعا پترن عضلات با هم دیگه فرق میکنه. همون چیزی که من همیشه به عنوان تجربه کاری ازش اسم میارم و میگم شما وقتی یه پترن یک عضله رو میبینید، از اما اول متوجه میشید که این عضله پترنش تغییر کرده. همیشه میگم زایه نوروژن رو خیلی زود من تشخیص میدم، از روی همینه دیگه، از روی همین ویژگی عضله است که از روی این ویژگی عضله من متوجه میشم که این عضله نرمالی نیست، پترنش تفاوت کرده، صدایی رو که تولید میکنه تفاوت کرده. متوجهین؟ برصد این تفاوت ها در موتور یونیت ها هستن که باعث میشن عضلات مختلف در بدن اشکال مختلفی از موتور یونیت اکشن پتانسیال به شما بدن و در بعضی از و این اختلاف در حدیه که اگه پترن شما بعضی از عضلات رو تو عضلات دیگه ببینید فکر میکنید مریض مشکلش یه مشکلی داره، به عنوان یه پاتولوژی معرفی میکنید. ما که اینجا مثال اینو زده که اگر مثلا شما پترن عضلات فیشیال رو تو عضله بایسپس ببینی فکر میکنی مریض دچار میوپاتیه. متوجهین؟ بنابراین هر عضله یه پترن خاص خودش رو داره که این پترن برمیگرده به نوع موتور یونیت ها و تعداد و نسبت این موتور یونیت ها نسبت به هم دیگه. ویژگی بعدی موتور یونیت در رابطه با تعداد ماسل فایبرها هست. ماسل فایبرهایی که در واقع توی اون موتور یونیت واقع شدن که اینجا گفته این تعداد بسیار بسیار متنوع. تعداد یعنی به ازای هر موتور نرو یا هر موتور یونیت تعداد بسیار متنوعی از ماسل فایبرها وجود دارن که این تعداد برمیگرده به کار و فانکشن اون عضله. هرچه عضله‌ای دقت انجام کارش بیشتر باشه، دقت کارش، من همیشه اینجوری میگم، دقت کار در اون عضله بیشتر باشه، تعداد ماسل فایبرها به ازای هر موتور یونیت چی هن؟ کمترن. چرا کمترن؟ به خاطر که در واقع سیستم اعصاب مرکزی میخواد رو اون عضله دقت بیشتری داشته باشه. متوجهین؟ میخواد کنترل بیشتری داشته باشه که اینجا خودش تو این اسلاید عضلات لارنجیال رو چون یه عضله حساسیه دیگه، عضله فوق العاده حساسیه، بنابراین میگه به ازای هر موتور یونیت شما 5 تا 10 تا ماسل فایبر توی هر موتور یونیت دارید. در صورتی که تو بعضی از عضلات دیگه که فانکشن خیلی دقیقی ندارن، البته اینجا من در رابطه با فانکشن دقیق همیشه مثال عضلات چشمی، عضلات اکستراوکولر رو میزنم. حالا اینجا این نویسنده مثال عضلات لارنجیال رو زده، من عضلات اکستراوکولر رو، میدونید توی چشم اگر تفاوت در محور دو چشم بیش از 1 میلیمتر باشه منجر به چی میشه؟ منجر به این میشه که تصاویر روی نقاط مختلف رتین بیفتن و مغز به اشتباه فکر کنه که داره 2 تا تصویر میبینه و فرد دچار دوبینی میشه. یعنی انحراف 2 تا چشم در حد 1 میلیمتر میتونه برای شما دیپلوپی ایجاد بکنه. بنابراین خیلی بایستی سیستم عصبی رو اینا کنترل داشته باشه. متوجهین؟ به خاطر همین هم هست که به ازای هر موتور یونیت توی عضلات چشمیش حد اکثر 5 تا 6 تا یا 7 تا ماسل فایبر وجود داره. اما در عضلات دیگه ای که خیلی فانکشن مهمی ندارن و بیشتر مثلا نقش تعادل یا حفظ تعادل در بدن دارن که اینجا مثال عضله سولئوس رو زده. عضله سولئوس میگه به ازای هر موتور یونیتش چند صد یا چند هزار ماسل فایبر وجود داره. یعنی یک موتور نرو تا چند هزار ماسل فایبر رو ممکنه عصب دار کنه. بنابراین هرچه دقت فانکشن هرچه دقت در فانکشن یک عضله بیشتر باشه و نیاز به دقت بیشتری داشته باشه، تعداد ماسل فایبرهاش کمترن. و معمولا تو پروسه های مثل نوروماسکولار جانکشن، تو پروسه های پاتولوژیک نوروماسکولار جانکشن، این عضلات هم میدونید زودتر درگیر میشن.
برصد همونطور که اینجا تو این شکل مشاهده میکنید تمام ماسل فایبرهای متعلق به یک موتور یونیت از یه نوعن که البته اینجا تو این شکل شماتیک که من نشون دادم 2 تا موتور یونیت رو کشیدم با ماسل فایبرهایی رو که عصب دار میکنن. تعداد ماسل فایبرها رو توی موتور یونیت نشون دادم. توی همین شکل اگه نگاه بکنید چند تا ویژگی رو میبینید. یکی این که اولا تمام ماسل فایبرها از یک نوعن در هر موتور یونیت. ثانیاً ماسل فایبرهای موتور یونیت های مختلف به شکل اوورلپ یا در واقع موتور یونیت ها به شکل اوورلپ قرار گرفتن در هر جهت. به خاطر همین هم هست که این پترن، این اوورلپ موتور یونیت ها با هم دیگه است که باعث میشه اون در واقع پترن موزاییسم عضله که میگیم اگه زیر میکروسکوپ نگاه بکنید هیچ وقت 2 تا ماسل فایبر شبیه به هم کنار هم، این حالت فیزیولوژیک و نرمال ها، منظورم پاتولوژی نیست، تو موارد فیزیولوژیک 2 تا ماسل فایبر شبیه به هم آدم کنار هم دیگه نمیبینه. به دلیل همین اوورلپیه که در بین موتور یونیت های مختلف وجود داره. این مباحث رو شاید شماها بلد باشید، اما برای فهم پاتولوژی بعداً بهتر بهتون کمک میکنه که چجور ببینید توی پاتولوژی چه اتفاقاتی میفته، تو زایه نوروژن چه اتفاقی میفته، تو میوژن چه اتفاقی میفته، تو زایات نوروماسکولار چه اتفاقی میفته. برای فهم اونا بهتره اینا را یه ریویوی ما بکنیم. مثلا این پترن نرمال و فیزیولوژیک عضله است، اما این پترن در پاتولوژی ها متفاوت میشه و تغییر میکنه که حالا در موقع خودش راجبشون صحبت میکنیم. ویژگی بعدی که میخوایم راجبش صحبت کنیم تریتوری یک موتور یونیته. تریتوری موتور یونیت ها هم با هم متفاوته. قلمرو و اون حاکمیتی رو که موتور یونیت ها با هم دارن در عضلات مختلف میگه متفاوته. معمولا قلمرو میگه موتور یونیت یه چیزی بین 3 تا 10 میلیمتر، بین 3 تا 10 میلیمتر. و این قلمروها همونطور که بهتون گفتم با همدیگه اوورلپ دارن، یعنی تو همدیگه قرار میگیرن، کنار همدیگه با مسالمت زندگی میکنن. همون حکایت سعدیه. به صورت در رابطه با تریتوری موتور یونیت، در رابطه با تریتوری موتور یونیت یه چند تا مسئله دیگه ای که بایستی بدونید که میگه تریتوری موتور یونیت با افزایش سن چی میشه؟ کمی افزایش پیدا میکنه. البته کمی که نه، میگه 2 برابر میشه. از موقع تولد نسبت به یک فرد بالغ اندازه موتور یونیت 2 برابر میشه. که این 2 برابر شدن اندازش به 2 دلیله. یکی این که هم تعداد ماسل فایبرهای اون موتور یونیت زیادتر میشن، هم این که سایز ماسل فایبرها بزرگ میشه. بنابراین هم به دلیل افزایش سایز ماسل فایبرها هم تعداد ماسل فایبرها اندازه یک موتور یونیت یا تریتوری یک موتور یونیت از نوزادی تا بلوغ به 2 برابر حد خودش، به 2 برابر اندازه اولیش میرسه. اما یه چیزی رو میگه بایستی بدونید و اونم اینه که تو پروسه های پاتولوژیک، یعنی تو پروسه های دنرویشن و رنرویشن، سایز موتور یونیت اکشن پتانسیال یا اون قلمرو موتور یونیت اکشن پتانسیال خیلی تفاوتی نمیکنه حتی بعد از پروسه رنرویشن. پس این رنرویشن چجوری اتفاق میفته؟ در واقع قلمرو ثابته، اما تعداد ماسل فایبرها تو اون قلمرو چی میشن؟ افزایش پیدا میکنن. یعنی هر موتور یونیت، حالا تو اسلاید بعد بهتون میگم که تواناییش در چه حدیه، هر موتور یونیت تو پروسه رنرویشن وقتی که میاد اون ماسل فایبرهایی رو که دنرو شدن رنرو میکنه، با اینکه تعداد ماسل فایبرها خیلی بیشتر میشن اما اندازش خیلی تفاوتی نمیکنه. یا در واقع گسترش فضایی چندانی پیدا نمیکنه، به قلمرو دیگران تجاوز نمیکنه، اما تو قلمرو خودش سعی میکنه اینا رو تحت پوشش
این افراد یتیم شده رو، در واقع اون ماسل فایبرهای یتیم شده رو در زیر پوشش خودش ببره، اما به قلمرو دیگران تجاوز نمیکنه. اما تو این اسلاید که باز ادامه اسلاید قبلی هست، میگه که به دنبال در واقع دنرویشن، حالا چه به شکل پارشیل چه به شکل کامپلیت، تعداد ماسل فایبرهای یک موتور یونیت افزایش پیدا میکنه و میگه به شما که یک موتور یونیت میتونه تا 4 حد اکثر ظرفیت رنرو کردن یک موتور یونیت میگه 4 تا 5 برابر حد عادی خودشه. یعنی مثلا اگر یک موتور یونیت در حالت عادی 20 تا ماسل فایبر رو رنرو بکنه در حالت فیزیولوژیک، اگه یک پروسه پاتولوژیک و دنرویشن اتفاق بیفته، این موتور یونیت میتونه تا 100 ماسل فایبر رو در خودش جا بده، در قلمرو خودش جا بده. که در واقع تو اینجا همین مثال رو میزنه، میگه مثلا اگر یک عضله از نظر تئوریک، اگر اینو از نظر تئوریک به شما میگه یک عضله داشته باشیم حاوی 100 تا موتور یونیت باشه، 100 تا موتور یونیت فرض کنیم داشته باشه، اگه 80 تاش از بین برن، 80 تا از این یا 80% از موتور یونیت ها از بین برن، این تو بحث رنرویشن این بحث وجود داره. اگه 80 تا از موتور یونیت ها از بین برن، برای اینکه بشه تمام اون عضله مجددا رنرو بشه، کافیه 20 تا از موتور یونیت های اون عضله چی باشن؟ باقی مونده باشن. چرا؟ چون هر کدوم از این 20 تا توانایی 4 تا 5 برابر رنرو کردن ماسل فایبرهای خودشونو دارن، یعنی ظرفیتش تا 4 تا 5 برابر حد عادی میتونه اسپروتینگ بکنه، شاخه شاخه بده و عضلات دیگر رو یا ماسل فایبرهای دنرو رو نجات بده. بنابراین اگه 20% میگه یک عضله، 20% از موتور یونیت های یک عضله باقی مونده باشن، اون 20% میتونن کار اون 80 تا رو هم انجام بدن و عضله رو به طور کامل رنرو کنن. این البته یک بحث تئوریکه، چون بستگی همه اینا به این داره که اون زایعه به چه شکل قرار گرفته. حالا این یه بحث تئوریکی میخواد این به اصطلاح برای فهم این مطلب که هر موتور یونیت میتونه 4 تا 5 برابر خودش رو رنرو بکنه، برای شما این مثال رو زده. اما این قطعاً، یعنی این رنرویشنی که اتفاق میفته توی توسط اون 20% میگه کاملاً آرشیتکت موتور یونیت رو به هم میریزه. بله، کاملاً آرشیتکت اون موتور یونیت رو و اون ساختمان موتور یونیت رو کاملاً به هم میریزه و حالا به شکل‌های مختلفی در میاد موتور یونیت که حالا تو بحث پاتولوژی و تو زایات نوروژن و میوژن که صحبت میکنیم چه اتفاقی میفته اینا رو نشون میدیم. یه مسئله‌ای که در رابطه با رنرویشن ماسل فایبرها بعد از دنرویشن اتفاق میفته اینه که هر ماسل فایبری وقتی که دنرو میشه، بعدم که رنرو میشه، این رنرویشنی که اتفاق میفته، اون ماسل فایبر بعد از رنرویشن مشخصات موتور یونیت جدید رو پیدا میکنه بدون در نظر گرفتن این که قبلا چه ویژگی فیزیولوژیکی داشته. یعنی که چی این مسئله؟ یعنی چی؟ یعنی این که شما مثلا اگر یک موتور یونیت تیپ 2 آتون از بین بره و عضلات دنرو بشن، ماسل فایبرها دنرو بشن، بعد یک موتور یونیت تیپ 1 تیپ 1 معذرت میخوام بیاد این عضله رو، این ماسل فایبرها رو رینرو کنه، این ماسل فایبرهایی که الان رینرو شدن مشخصات موتور یونیت خودشون رو پیدا میکنن. یعنی تابعیت، مثل تابعیت کشورها میمونه دیگه. پاسپورت وقتی که به یک کشور دیگه رفتن با قوانین جدید، تابع قوانین جدید میشن، تابع اون موتور یونیت جدید میشن. متوجهین؟ یعنی مشخصات و ویژگی‌های فیزیولوژیک اونو پیدا میکنن. تمام اون فیبرهای تیپ 2A تبدیل میشن به فیبرهای تیپ 1.
چرا؟ چون الان موتور یونیتی که داره بهشون حکومت میکنه تیپ 1. متوجهین؟ این دقیقا همون چیزیه که ما انسان ها هم داریم دیگه. به هر جا مهاجرت میکنیم باید تابع قوانین اون منطقه و اون ناحیه بشیم. و همین مسئله است که میگه باعث میشه در واقع همین مسئله است که باعث میشه اون موزایسم عضله از بین بره. یعنی وقتی یه زایعه دنرواتیو اتفاق میفته، یه سری ماسل فایبرهای یه سری از این موتور یونیت ها از بین میرن و یه سری موتور یونیت های دیگه میان اینا رو رنروه میکنن، خود به خود اون موزایسمی رو که در حالت فیزیولوژیک داریم و میگیم 2 تا ماسل فایبر مشابه در کنار هم قرار نمیگیرن، اون از بین میره و میبینید زیر میکروسکوپ میبینید یه سری از ماسل فایبرها که همه مثلا یا تیپ 1 یا همه تیپ 2 آن یا همه تیپ 2 بی هستن در کنار هم دیگه قرار گرفتن. این به دلیل هم پروسه چیه؟ رنرویشنی که اتفاق افتاده. یعنی همون چیزیه که در واقع زیر میکروسکوپ بهش اصطلاحاً میگن چی؟ فایبر تایپ گروپینگ. فایبر تایپ گروپینگ یعنی تمام ماسل فایبرهای یک شکل یا یک نوع در کنار همدیگه قرار گرفتن. که البته این پروسه هم میتونه تو زایات دنرواتیو اتفاق بیفته، هم تو زایات چی؟ تو پروسه های میوپاتیک. این اختصاصی دنرویشن نیست، حالا بعدا میگیم چرا. ولی عمدتاً تو زایات دنرواتیو این اتفاق رو ما میبینیم. مسئله بعدی در رابطه با فیزیولوژی موتور یونیت مسئله ریکروتمانشه و ترتیب ریکروتمان در موتور یونیت. البته راجع به ریکروتمان من یه بحث مفصلی بعداً خواهم داشت، ولی همینجا در همین حد بدونید که وقتی که یک عضله شروع به کنترکشن و پروسه کنترکشن میکنه، این موتور یونیت ها به ترتیب شروع به اکتیویشن میکنن که این ترتیب بر حسب ترتیب شماره شونه. یعنی اول وقتی شما یک عضله رو شروع به انقباض میکنید، اول موتور یونیت های تیپ 1 فعال میشن و بعد از تیپ 1 تیپ 2 فعال میشه. البته این فعال شدن موتور یونیت تیپ 1 و 2 بستگی به فانکشنی هم داره که فرد میخواد انجام بده. چون بعضی وقتا شما ممکنه مثلا احساس خطر بکنید، یا همون مثال دونده 200 متر رو بزنید. اون دونده 200 متر که تو همون استارتش از موتور یونیت های تیپ 2 استفاده میکنه. پس بنابراین بسته به فانکشنی که عضله میخواد انجام بده، با اوقات ممکنه این ترتیب به هم بخوره. ولی شما اگه بخواید یک عضله ای رو از کنترکشن کم و یواش یواش شروع کنید به افزایش کنترکشن عضله، قانون موتور یونیت و قانون عضله میگه اول موتور یونیت های تیپ 1 به ترتیب وارد عمل شن، بعد تیپ 2 آ و بعد تیپ 2 بی. متوجهین؟ بر اساس به اصطلاح این قانون کلی عضله است یا قانون کلی موتور یونیت. اما خب بسته به فانکشنی که فرد میخواد انجام بده ممکنه این ترتیب به هم بخوره. یعنی تفاوت‌های فردی خود افراد مثلا نه تفاوت در فانکشن، نه فرد. بله فانکشن. مثلا یکی نمیتونه ورزش کنه. ترتیب داشتیم اینو میگفتیم که ترتیب اکتیویشنشون بر مبنای چی؟ ترتیب ریکروتمانشون بر اساس اندازه شونه. اول سایز 1 فعال میشه و بعد یواش یواش که کنترکشن. در واقع این ترتیب رو ما توی الکترومیوگرافی میبینیم، چون معمولا توی الکترومیوگرافی ما معمولا اول مینیمال کنترکشن انجام میدیم و بعد میریم سراغ ماکسیمال کنترکشن. برای بررسی واحدهای حرکتی اول مینیمال کنترکشن شکل موتور یونیت ها رو نگاه میکنیم و بعد در نهایت برای دیدن اون پترن اینترفرانس ماکسیمال کنترکشن انجام میدیم. این پترن رو توی اتاق EMG و در واقع این ترتیب رو ما میبینیم، ترتیب ریکروتمان رو. بنابراین شما وقتی یک عضله شروع به انقباض میکنه یا مینیمال کنترکشن یا عضله رو در حالت مینیمال کنترکشن تو اتاق EMG دارین بررسی میکنین، در واقع دارین عمدتاً فیبرهای تیپ 1 رو بررسی میکنین.
این ترتیب اکتیویشن یا ترتیب ریکرویتمان موتور یونیت ها را اصطلاحاً از نظر فیزیولوژیک بهش سایز پرینسیپل میگن، اصل اندازه.